متاسفانه صدای زنان برای همیشه خاموش خواهد شد. شما دیگه زنان را در خیلی به این معنا نیست که من پیش بینی بکنم. گذشته و کارکرد طالبانی مسئله را نشان داده که زنان و دختران از صنف 6 به بعد دیگر اجازه تحصیل نخواهند داشت، اجازه کار نخواهند داشت و اجازه حضور در اجتماع نخواهند داشت. زنان بدون محرم حتی نمیتونند به دکتر برن و برای معالجه خود برن. زنان بدون محرم حتی نمیتونن در سرک ها قدم بگذارن و این خود نشان میده که زنان دوباره از جغرافیای افغانستان محو خواهند شد. شما شاهد هستیم در بخش طبابت، در بخش تعلیم و تربیت، در بخش پلیس، در بخش سالندوالی، در بخش‌های مختلف جامعه خانم‌ها نیاز است، ضرورت جامعه است برایشان تنظیم کنیم. نه تنها که این روزها ما نمیتونیم به کار خود حاضر شویم، شهر و جاده ها نیز پر از حضور نیروهای طالب است که ما نمیتونیم به راحتی یا با خاطر راحت در شهر و بازار گشت و گذار بکنیم که این یک نگرانی بسیار عمیق و ترس و وحشت در میان بانوها به بار آورده. شما در افغانستان با مفاهیمی مانند حقوق بشر، با مفاهیمی مانند حقوق زنان، با مفاهیم مانند آزادی بیان، رسانه ها بسیار محدود شدن و بر از اونها اجازه کار نداده. خبرنگاران با خبرنگاران را لطوکوب کردن، تعدادی از زنان را در مظاهره لطوکوب کردن. شما با تعداد حاکمان سخت بنیادگرای متحجر روبرو هستین که به هیچ عنوان به مباحث انسانی اینا توجه ندارد. بله، زنان برای چندمین روز متواتر و پی در پی در کابل دست به مظاهره زدند. همچنان در شهرهای غور، بدخشان، مزار شریف هم زنان به مظاهرات شروع کردند و تداوم داده روان هستند و همچنان خواهان حق انسانی خودشان هستند. بسیار جاها میبینین که مردم از جبهه مقاومت طرفداری میکنن. من فکر میکنم که جنبش زنان به این آگاهی رسیده که بالاخره باید از حق خودش دفاع بکنه. متاسفانه حوادث 3 هفته اخیر نشان داد که هیچ نوع اعتمادی به جز در جبهه مقاومت به دیگر سیاستمداران نیست و آنان همچنان بر سرنوشت همگی معامله میکنن، مخصوصا بر سرنوشت زنان. شما غنی رئیس جمهور فراری افغانستان را میبینین که همیشه یکی از بحثایشی بود که زنان خطوط سرخ جمهوریت محسوب میشن، اما به راحتی تمام افغانستان را به پاکستان به نحوی تسلیم داد و به می دلیل زن افغانستان در طول 20 سال جنبش زنان افغانستان با آگاهی دهی که شده، کاری که صورت گرفته، شما میبینین یک نسلی از زنان جوان مبارز هستند که اینا به حق خواهی برآمدن. یقینا این نتیجه 20 سال تا کار و تلاش در حوزه زنان و در رابطه به حق خواهی هست و نسل جوان افغانستان، مخصوصا زنان جوان افغانستان را میبینید در کنار از این که حق خود را هم مطالبه میکنن، به نوعی چون میدانن که طالبان با مردها بیشتر به خشونت رفتار میکنن، به نوعی تلاش میکنن تا خودشان در جلو صف قرار بگیرن و جنبش آزادی خواهی را تداوم بدن. شما جنبش زنانی را که میبینید امروز پیشرو مظاهره در افغانستان هستن،
این دستاورد 20 سال کار در حوزه زنان هست، 20 سال تلاش و تداوم و آگاهی دهی در حوزه زنان است که ما تونستیم یک نسل جوان حق مدار مطالبه محور را ما پرورش بدیم. وزارت امور زنان وزارتی بوده که مستقیم به دلیل از اینکه در دوران حکومت گذشته طالبان زنان با مشکلات متعددی روبرو بودن، هیچ نوع حقی به عنوان حقوق انسانی زنان نداشتن، از تعلیم و تربیه به دور بودن، از صحت به دور بودن، از قانون به دور بودن و به عنوان انسان حق حضور در سرک‌ها و در خیابان‌های افغانستان را هم نداشتن. وزارت به نام وزارت امور زنان ایجاد شد تا به صورت تخصصی و مشکلات زنان پرداخته شود. حذف دوباره وزارت امور زنان، برگشت دوباره زنان و نادیده گرفتن زنان به عنوان بیشتر از نیمی از جامعه افغانستان است و دوباره راندن زنان به پسخانه ها و نادیده گرفتن زنان و حذف آنها از جغرافی افغانستان خواهد. شما دیدین که کابینه طالبان اعلان شد و تعداد زیادی از کسانی که در کابینه هستن اینا در لیست تروریست ها هستند. شما دیدین که عباس استانکزی به وضاحت صحبت کرد که ما حضور زنان را در رده های بلند سیاسی نخواهیم داشت و شما خودتان از این صحبت متوجه خواهید شد که دورنمای کاری طالبان از ابتدا هم حتی در دوره قبلی هم واضح و مشخص و مبرهن بود که زنان مطابق شریعت باید کار بکنن و تفسیر شریعت از نگاه طالبان همون تفسیر سختگیرانه سنتی خواهد بود. متاسفانه زنان طالبان در هر ولایتی که پای گذاشتن زنان را از حضور در سر کارشان منع کردن، چه دکتر باشه چه طبیب باشه، اما در بیانیه ها و در صحبت هایشان به بسیار وضاحت صحبت کردن که بله زنان میتونن به کارهایشان برن مطابق شریعت اسلامی، ولی در عمل واقعا به این گونه نیست و زنان را مانع شدن که اینا به سر کار و وظیفه برن. پیش دروازه اداره امور ریاست جمهوری است مطابق به اعلان که طالبان کرده بودن که هر کس میتونه به وظایف خود بیاید. ما آمدیم فیلم گرفتیم اما فیلم ما هم دلیت شد و بر ما اجازه فیلم گرفتن هم داده نشد. متاسفانه ما را ممانعت کردن و اجازه ندادن که ما به دفاتر خود بریم به کار خود برسیم و گفتن که شما اجازه ندارین اطلاع ثانوی تا زمانی که امیرالمومنین تعیین میشه، تا زمانی که نمیفهم بسیار دلایل دیگه داشتن و همچنان اونا حتی همراه ما مستقیم صحبت نمیکردن. روی خود طرف یکی از مردهایی که آبر بود در اونجا گشتانده و برشان میگفتن که بر از اینا بگو. در اکثر ولایات و همچنان در کابل طالبان خانه به خانه زنانی که فعال بودن به دنبال خانه های زنان فعال گشتن و یک تعدادی که در خانه های خود نبودن اقارب از اونها را لطوکوب کردن. حتی یک تعدادی را در بعضی از ولایات اقارب از اونها کشته شدن و خواهان ازی شدن که خانم‌ها را بر از اونها پیدا بکنه. متاسفانه هیچ نوع امنیت جانی ندارن و بسیار زندگی در افغانستان برای فعالین مدنی، برای اما زن و مرد مخصوصا زنان بسیار سخت و سنگین تمام میشه. و این حالت را باید شما فراموش نکنین که فعلی حالت وضعیت نظامی است. ما در حالت کنترل بیشتر هستیم. اگر کمی وقت بیشتر به ما داده شود انشاءالله تمام وضعیت نرمال میشه، هیچ کس اختطاف نخواهد دانست، کاملا اطمینان میدیم. دخترکانی که با لباس متداومی که در طول 20 سال بیرون میرفتن مورد ضرب و شتم قرار گرفتن، پسرکانی که لباسهای آستین کوتاه پوشیده بودن اینا مورد ضرب و شتم قرار گرفتن. بعضی از مؤسساتی که کارهای بشردوستانه انجام میدادن طالبان وسایل از اونا را داخل مؤسسات شده و وسایل اینها را بیرون برده و حتی بعضی از کارمندایی که به عنوان گارد اونجا بوده اونا را مورد لطکو و ضرب و شتم قرار دادن و همچنان به دنبال کسانی که در حکومت قبلی کار میکردن و فعالین مدنی و فعالین حقوق زنان خانه به خانه میگردن. یک حکومت مستبد متحجر و پسگرایی را در افغانستان خواهید داشت که لانه تروریسم خواهد شد و در نگاه اول در قدم اول
حتما همسایگان افغانستان از این متضرر خواهند شد و اول زنان ایران متضرر خواهند شد از این قضیه به دلیل رشد افراطیت دینی، مخصوصا داعش. زنان ایران هم متضرر خواهند شد و اگر جهان چشم خود بر روی افغانستان ببندد به این معناست که جهان در سالهای بعد منتظر حادثه مثل حادثه 11 سپتامبر باشد، زیرا که افغانستان لانه تروریسم خواهد شد. شما از لیست کابینه طالبان میبینید که چه کسانی در این کابینه حضور دارند که تقریبا تعداد زیاد از اینا در لیست تروریست ها هستند و همچنان از شبکه های تروریستی دری هستند. در نتیجه اگر طالبان در افغانستان جای پای بگیرن و قوت پیدا بکنن، مطمئن باشین که متضررین اصلی همسایگان و منطقه و جهان خواهد.